سلام بچه‌ها، حالتون چطوره؟ امروز یه درس جدید داریم. قراره که پارچه حریر رو با هم طراحی کنیم. استفاده از پارچه حریر توی خیلی از مکان‌ها و مراسم‌ها کاربردیه. مثلا میتونیم از این پارچه توی بخشی از لباس عروس، بولیز دامنای شیک، حتی لباس شبم استفاده کنیم. و باید بدونیم که این پارچه چه تو فصل گرما چه فصل سرما همیشه ترنده و مهمتر از همه اینه که علاوه بر زیبایی ظاهری که داره کاملا یه حس سبک بودن رو به ما میده. پس توی این ویدیو قراره که نحوه جنسیت سازی درست پارچه حریری که کاملا نازک و بدن نما هست رو با هم یاد بگیریم. اگه میخواین آموزش و تکنیک های جدید و کاملا درست رو دنبال کنین میتونین کانال پگاه دیزاین رو سابسکرایب کنین و حتما زنگوله رو هم بزنین تا آموزش های جدید رو از دست ندین. پس بریم که توی ادامه ویدیومون این تکنیک جذاب رو با هم یاد بگیریم. این مانکنی که من آماده کردم قسمت آستینا و دامنش قراره که از جنس پارچه حریر ساده یا همون حریر شیشه‌ای استفاده بشه. اولین نکته‌ای که در مورد طراحی پارچه باید بدونیم اینه که چطوری زیرسازی کنیم. ببینیم بچه‌ها، ما برای انجام هر کاری توی هر زمینه‌ای که بخواد باشه، مثلا میگیم معماری، آشپزی، دیگه مثلا آرایشگری، خیاطی یا هر چیزی که فکرشو بکنیم، اولین کاری که باید بکنیم اینه که زیرسازی و پایه بنامون رو درست بسازیم. حالا ما توی طراحی پارچه یه واژه‌ای داریم به اسم جنسیت سازی. جنسیت سازی یعنی این که ما میایم با انواع و اقسام تکنیکایی که بلدیم یا داریم آموزش میبینیم، میایم اون متریال و جنس پارچه‌ای که مد نظرمونه رو به مخاطب نشون میدیم. مثلا میخوایم یه بلوزی از جنس ساتن طراحی کنیم. خب شروع میکنیم به طراحی کردن، رنگ میکنیم، آخر کار میبینیم که طرحمون به جای ساتن تبدیل شده به پارچه نخی. ما میخواستیم پارچه ساتن طراحی کنیم ولی آخرش یه چیز کاملا متفاوتی در اومد که اصلا شباهتی به ساتن نداره. اون وقته که مخاطب کاملا منظور ما رو اشتباه میفهمه. پس جنسیت سازی درست توی کارمون موثره. هم باعث میشه که کیفیت کارمون بالا بره، همین که طرف منظور ما رو درست متوجه بشه. حریری که من انتخاب کردم فوق العاده شیشه‌ایه. برای جنسیت سازی این مدل حریر ما میایم توی طیف رنگی هر رنگی که دوست داشتیم و از کم رنگ ترین نوعش یه ماژیک انتخاب میکنیم. من اینجا توسی کم رنگ رو برداشتم. حالا از بالای آستین شروع میکنم و در یک جهت خاص بدون اینکه خیلی به انگشتم بخوام فشار بیارم و جهت دستم رو هم تغییر نمیدم. به این صورت تا پایین آستین رو رنگ میکنم. سعی کنین این کار رو با سرعت بیشتری انجام بدین تا کارتون لایه لایه نشه. حالا میرم سراغ دامن. به همین ترتیب از بالا یکم کم رنگتر شروع میکنم و به پایین که رسیدم این حرکت رو چند بار تکرار میکنم تا یکم پررنگتر بشه. همینطور که دارم ماژیک رو حرکت میدم حواسم به تو رفتگی لایه های دامنم باید باشه تا قسمت های رویی زیاد تیره تر از قسمت های زیری دیده نشه. حالا باید قسمت‌هایی از دامن که چین یا برجستگی داره رو با جزئیات کامل نشون بدم. برای این کار روی این چینا رو پررنگ میکنم. ببینین بچه‌ها، وقتی که میخوایم پارچه حریر رو جنسیت سازی کنیم باید یه سری رگه‌های باریکی از بالا تا پایین پارچه ایجاد کنیم تا ریزش جنس حریر رو به خوبی بتونه نشون بده. پیله هایی که توی آستین هست رو پررنگتر میکنم و قسمت هایی که با حرکت دست داخلش چین خوردگی ایجاد شده رو هم با همین تکنیک سایه میزنم. و چین کاپ آستین رو هم برجستش میکنم. بچه‌هایی که علاقه‌مندن نحوه طراحی چین لباس رو یاد بگیرن میتونم بهشون این ویدیو رو پیشنهاد کنم تا بتونن هر مدل چینی که دوست دارن رو با تکنیک درستش طراحی کنن.
حالا میخوام جنس پارچه تاپ و پایین تنه مانکن رو مشخص کنم و یک سری سایه روشنایی توشون ایجاد کنم. با استفاده از این رنگ که یکم پررنگتر از رنگ اصلیه شروع میکنم و بخش‌های داخلی هر تیکه رو جداگانه رنگ میکنم. برای پایین تنه هم به همین صورت. حالا باید یه حالت نرم و یک دست بودنی به کارم بدم. پس میام با استفاده از محو کن تمامی این رنگ ها رو تو هم محو میکنم. به این صورت. بعد از اون وقتشه که سایه های اصلی که در کناره های لباس وجود داره و به کارمون حجم میده رو ایجاد کنم. دوباره میرم سراغ قسمت‌های حریری لباس و با همین رنگ سیاه شروع میکنم به پررنگ کردن چین‌ها و برجستگی‌های پارچه. ولی باید مراقب باشم که زیاد تیره نشه تا حالت توری بودن پارچه از بین نره. فقط یک کم جزئیات بیشتری بهش اضافه میکنم، مثل پررنگتر بودن لایه هایی که روی هم قرار می گیرن و قسمت های پیله های آستین و چین دامن. بچه ها حواستون باشه که این کار رو با ظرافت و حوصله انجام بدین، چون درآوردن جنس حریر مثل خودش نیاز به این توجه و ظرافت رو داره. پهلوها و پایین لباس همیشه یکم تیره تر از وسط لباسه. وقتی که لایه های پارچه حریر روی هم میفته، چون از جنس تور و لایه های زیری دیده میشن، یه سری درجات مختلف رنگی برامون ایجاد میکنن. یعنی طبق این تصویر شماره 1 رنگ و لایه اصلی پارچه است و تو شماره 2 اولین لایه‌ای که ایجاد میشه یکم تیره تر از لایه اصلیه.
تو شماره 3 بازم پررنگ‌تر و از شماره 4 به بعد جزو پررنگ‌ترین لایه ها حساب میشن. حالا همین ویژگی رو ما هم باید توی کارمون نشون بدیم. یعنی قسمت هایی که لایه ها روی هم قرار گرفته رو تیره تر و پررنگ‌ترش میکنیم. به این شکل. بعد از اینکه کارمون با مداد سیاه تموم شد، حالا میایم تمامی خطوط و سایه هایی که رسم کردیم رو توی هم محو میکنیم تا حالت نرم بودن رو ایجاد کنه برامون. مرحله بعدی اینه که میایم با مداد مشکی دور تا دور خطوط بدن که زیر پارچه حریر قرار گرفته یه کمی بهش حجم میدیم و پررنگ ترش میکنیم تا تفاوتش با قسمت هایی که پارچه وجود نداره دیده بشه. برای دستا هم به همین شکل انجام میدیم. حالا میایم با مداد رنگی که همرنگ پارچه حریرمون هست به نرمی داخل تیکه های حریرمون رو رنگ میکنیم. من با رنگ توسی که همرنگ زمینه حریرمه شروع میکنم و تمامی قسمت ها رو بدون فشار آوردن به دستم یواش یواش رنگ میکنم. فقط بعضی از قسمت هایی که تیرگی بیشتری داره رو پررنگ ترش میکنم. دوباره تاکید میکنم بچه‌ها این خیلی مهمه که ما ظرافت رو توی کارمون رعایت کنیم تا طرحمون بتونه زیباتر خودش رو نشون بده. برجستگی پهلوی لباسم یادتون نره.
حالا کفشا رو هم مناسب با طرح و رنگ لباسمون رنگ آمیزی میکنیم و میرسیم به مرحله آخر. یه نکته ریز و کاربردی هم هست که مثل فوت کوزه‌گری عمل میکنه. به ظاهر خیلی دیده نمیشه ولی کارتون رو برجسته‌تر و ظریف‌تر جلوه میده. اون تکنیک چیزی نیست به جز استفاده از راپید. هرچی اندازه سر راپیدتون کوچیک‌تر باشه و شمارش کمتر باشه، اون وقت کارتون قشنگتر و تمیزتر در میاد. با استفاده از این راپید هم میتونیم بیرون زدگی اطراف کارمون رو تمیز کنیم، هم میتونیم یه ظرافتی به اثرمون اضافه کنیم. پس من با راپید 1/10 میام دور تا دور آستین، بالا تنه، پایین تنه و دامن رو با ظرافت کامل پررنگ میکنم و یه سری قسمت ها رو هم خالی میذارم تا حالت مصنوعی برام ایجاد نکنه، مخصوصا قسمت هایی که نور بهش خورده. حتما باید اون قسمت ها رو خالی بذاریم. قسمت هایی مثل داخل چین، زیر آستین، پهلوی لباس، زیر سینه، گوشه یقه و هر جایی که حس کنیم نیاز به برجسته تر شدن داره، از این تکنیک میایم استفاده میکنیم. همونطور که گفتم به ظاهر خیلی دیده نمیشه ولی اثر خودشو به جا میذاره. یه جورایی بهش تکنیک مخفی هم میتونیم بگیم. خب بچه‌ها دیدین که با استفاده از چند تا تکنیک ساده جنس قشنگ و ظریف حریر رو به این صورت میتونیم نشون بدیم. خیلی ممنونم از صبرتون بچه‌ها و اینکه تا آخر این ویدیو رو تماشا کردین. امیدوارم تمامی این تکنیک ها و آموزش هایی که دارین تو این ویدیوها یاد میگیرین بتونه توی قدم هایی که دارین تو مسیر طراحی لباس برمیدارین بهتون کمک کنه. اگه از این ویدیو لذت بردین لایک و کامنت یادتون نره. منتظر نظرات و پیشنهاداتتونم هستم. بچه‌هایی که برای طراحی پارچه حریر تو کارشون از این تکنیک امروز یاد گرفتن استفاده کردن، اگه دوست داشتن میتونن از تمریناتشون برای من عکس بذارن تو اینستاگرام، بفرستن به دایرکتم تا من بتونم اونا رو استوریشون کنم. خیلی خیلی دوستتون دارم. تا ویدیو آموزش‌های بعدی، فعلا.